ای پدرم اگه راست میگی بگو با منی. خیلی خوب. بگو جرأت داری. سلام پدر، خوبی؟ من با کوروش بیرونم. آره همون که ترنسه. ترنس؟ آره میخواید باهاش صحبت کنی؟ چی صحبت کنیم؟ گوشی چی صحبت؟ الو سلام احمد جون، خوبی؟ فدات شم. آره دیگه میخوایم بریم ناخونامونو مانیکور کنیم، برام لباس زیر بخرم برم سینما. عشقی بوس بوس. ترانس منم 7 کس ترانس ازگل. خب برو خوب پارک کردم. یا ماموسه گوشتونم خوب پارک کردی؟ عالی پارک کردی، عالی پارک. فقط این مسیر رو اسنپ 35000 تومان میگیره بره و بیاد. خیلی سلام خانم، وقت بخیر. عذر میخوام میشه شما ایرپاد نگذاری؟ چرا؟ من گوشیم خاموش شده، اگه امکان هست شما به ضبط بسید با هم تو را موزیک گوش کنیم. خب شاید سلیقه موسیقی منو دوست نداشته باشی. نه بابا این چه حرفی، یک موزیک تو را گوش میکنیم لذتشو میبریم دیگه. این ماشین فقط سمن سرن. من باید واقعیتی رو بهت بگم. من 2 تا زن دارم، 4 تا زن صیغه‌ای دارم، 5-6 تا بچه، 2 سالم زندان بودم. ترسوندی منو. فکر کردم ماشین مال خودت نیست. نه ماشین مال خود. سلام خوبی؟ سلام، چه خبر؟ این چرا وسط چت میره یهو؟ سلامتی. چقدر دیر جواب میدی؟ چه خبر دیگه؟ چه خبر دیگه؟ و زهر مارون چه خبر؟ اولیه رو جواب نداد. چه خبر دیگه؟ سلام عزیزم خوبی؟ سلام، چقدر دیر به دیر جواب میدی؟ کجا ول میکنی میری؟ دیگه بلاکش میکنم. ناموسن بلاکش میکنم. بذاری فقط بلاکش میکنم. هانی جون ببخشید نت نداشت. بلاکی بلاکی فقط بلاکی. میگم مریم جون چند وقت کات کردی؟ من یکی 2 هفته میشه. بعد میگم چرا اگه خصوصی نیستا؟ تو میتونی با کسی که دسته بزن داره، پرخاشگر، عصبی، وحشی، با کمربند سیاه و کبودت میکنه کنار بیاد؟ نه خب اونم نمیتونه. چرا نتونست خارشی کنه؟